دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. امروز می‌خوایم یه خاطره دلنشین از دو هنرمند بزرگ تاریخ معاصرمون براتون تعریف کنیم. بانو هایده خواننده خوش صدا و رهی معیری شاعر خوش‌قریحه ادبیاتمون. بشنویم این خاطره را از قول پرویز خطیبی، هنرمند قدیمی رادیو. اسم این ویدیو اولین ترانه هایده، آخرین سروده رهی معیری. اولین ترانه هایده، آخرین سروده رهی معیری. از اوایل تابستان اون سال میدونستم که تجویدی خواننده جدیدی رو کشف کرده. خود اون حرفی نمیزد، اما دوستم فریدون که مدیر فروش کارخانه مهندس ارجمند بود و با این خواننده جدید رفت آمد داشت میگفت تجویدی مشغول تعلیم دادن به خواهر مهستیه. به گمونم اوج صدای این خانم به مراتب بیشتر از مهستیه و به زودی در سراسر ایران مشهور میشه. 1-2 ماه گذشت. شبی که با تجویدی و اسدالله ملک و محجوبی در فشم مهمون بودیم، بعد از شام تجویدی رو زیر سوال کشیدم. شنیدم خواننده جدید کشف کردی. از کجا شنیدی؟ از یه دوست که با خانواده این خانم رفت آمد داره. کمی سکوت کرد و بعد گفت چه استعدادهایی تو گوشه و کنار این شهر عاطل و باطل موندن و ما خبر نداریم. گفتم البته این افراد اکثراً به دلایلی حاضر نیستن قدم تو عالم هنر بگذارن. مردم هنوزم خوانندگان و نوازندگان و مطرب خطاب میکنن. گفت بر حسب تصادف توی مجلس مهمونی با این خانم آشنا شدم. اول خیال کردم اون هم مثل خیلیا که ادعا میکنن صدای دلنشین دارن ولی آوازشون در حد آدمهای معمولیه میخونه. اما وقتی دهن باز کرد و یکی از آهنگهای منو خوند، مات و متحیر سر جام میخکوب شدم. اون حنجره باز و اون صدای زنگدار که تو کمتر کسی پیدا میشد، یک لحظه منو به یاد قمر و روح‌انگیز انداخت. خواستم همون دقیقه ازش دعوت کنم تا تو برنامه رادیو شرکت کنه. اما به نظرم رسید که ممکنه همسرش، اعضای خانواده‌اش مخالفت کنن، در حالی که اینطور نبود. هم خود خانم و هم اعضای خانواده‌اش موافقت کامل داشتند و من همون شب قول و قرارهامو گذاشتم. پرسیدم چه مدت طول میکشه تا اون آماده بشه؟ تجویدی جواب داد شاید 2-3 ماه. بعد از اون هر وقت تو رادیو با تجویدی روبرو میشدم میگفت دیگه چیزی نمونده. به زودی یه تکخال بزرگ به زمین میزنم. 2-3 ماه بعد، گویا ماه آخر پاییز بود که شنیدم تجویدی میخواد آخرین آهنگش رو با صدای خواننده جدید ضبط کنه. با عجله به شورای موسیقی رفتم. تجویدی نبود، اما گفتن که از ارکستر برای ساعت 10 شب دعوت شده. برای من تعجب آور بود. معمولاً ارکسترهای بزرگ رادیو برای ضبط برنامه‌های تازه از ساعت 7 در استودیوی بزرگ رادیو ایران حاضر می‌شدند. چون ضبط یک ترانه ساعت‌ها وقت می‌گرفت و گاهی به روزهای بعد موکول می‌شد. شب تا ساعت 8 نشستم و برنامه‌های صبح فردا را آماده کردم. در حیاط رادیو اکبر مشکین رو دیدم که با سروش قدم میزد. اون هم خبر داشت که قرار تجویدی خواننده جدیدش رو امشب به استودیو بیاره. در ضمن خبر مهم دیگه‌ای هم داشت که برای من خیلی جالب بود. میگفت گویا امشب رهی معیری هم میاد تا شاهد ضبط آهنگی باشه که شعرش از اوست. رهی مدت‌ها بود که به علت بیماری به رادیو نمیومد. اون عضو شورای عالی موسیقی بود و خدمات او در تمام دورانی که تو جلسات شورا شرکت میکرد مورد توجه قرار میگرفت. چرا که تو تصحیح اشعاری که در اختیارش میگذاشتن وسواس خاصی داشت و اجازه نمیداد اشعار سست و بی‌معنی به روی آهنگ‌ها گذاشته بشه. شب اعضای ارکستر اومدند و تجویدی مدتی اصل آهنگ رو با اونها تمرین کرد. بعد خواننده جدید اومد، یه خانم خوش صورت و کمی چاق که همین مسئله اون رو زنی میان سال معرفی میکرد. هیچکس حرفی نمیزد. همه سکوت کرده بودند و منتظر آغاز ماجرا بودند. با این حال جایی تردید نبود که تجویدی با اون سوابق درخشان هرگز دچار اشتباه نمیشه و میدونه چه کسی رو انتخاب کنه. ساعت نزدیک 11 شب بود که یک اتومبیل جیپ جلوی در استودیوی شماره 8 توقف کرد. رهی معیری مثل همیشه تمیز و مرتب از داخل اون بیرون اومد. دستمالی به دست داشت که سعی میکرد با اون نیمی از چهرهشو بپوشونه. آخه اون از سرطان استخوان فک رنج میبرد و نمیخواست کسانی که چهره خندان و صورت باز شفافشو دیده بودند صورت تکیده و بیمارگونه‌شو ببینن. تازه ما متوجه شدیم که چرا ساعت 11 شب رو برای اجرای برنامه موسیقی در نظر گرفتند. این تقاضای رهی بوده که نمیخواسته وقتی که به رادیو میاد دوستاش و همکاراش هنوز مشغول کار باشن و اون رو به اون شکل ببینن. رهی در طول مدت بیماریش جز به چند نفر از افراد فامیل هرگز به دوستانش اجازه نداد تا از او عیادت کنند. با آمدن رهی که گویا همه انتظارشو میکشیدند، ارکستر آماده‌ای نواختن شد و خانم خواننده اولین آواز آزمایشی خودش رو خوند. به راستی که صدای دلنشین داشت و به قول تجویدی حق مطلب رو ادا می‌کرد.
ترانه آزاده ام من در واقع آخرین ترانه رهی بود. ترانه‌ای که با آن هایده متولد شد و در مدتی کوتاه شهرت و معروفیت فراوانی پیدا کرد. از اون شب به بعد تا روزی که ترانه آزاده ام از برنامه شما و رادیو پخش شد، من این خواننده تازه نفس رو ندیدم. روزی که به استودیو اومد تا قبل از پخش ترانه از خودش صحبت کنه، چهرش رنگ پریده به نظر می رسید. حتی موقع حرف زدن چند کلمه رو جابجا کرد که البته تو رادیو از این اتفاقات زیاد میفته. به هر اشتباهی قابل جبرانه، مگر اینکه برنامه به طور مستقیم یا به قول معروف زنده پخش بشه. وقتی که به شهرت رسید و ترانه‌هاش که اکثرا از جهان بخش پازوکی بود به سر زبون‌ها افتاد، رفته رفته روابطش با رادیو و رادیویی‌ها کمتر شد. به این صورت که مثلا برای شرکت او در یکی از برنامه‌های شما و رادیو میبایستی 1-2 هفته قبل زمان اجرای برنامه رو تعیین می‌کردند، وگرنه این خواننده گرفتار و پرکار به این آسونی‌ها به دام نمی‌افتاد. یادم میاد یک روز قرار گذاشتیم هایده و مهستی، این دو خواهر هنرمند، در یکی از برنامه‌های شما و رادیو شرکت کنند. چون شایع شده بود که بین اونها شکراب شده. مسئولان رادیو بنا به دلایلی می‌خواستند به این شایعات پایان بدن و به همین جهت ترتیب اجرای اون برنامه رو دادند. روزی که قرار بود برنامه ضبط بشه مهستی اومد، ولی هایده حاضر نشد. به او تلفن زدند. دلایلی آورد که ظاهراً قانع کننده نبود. مسئولای رادیو که از این تمرد ناخشنود به نظر می‌رسیدند دستور دادند تا نوارهای هایده به مدت 3 ماه از شبکه سراسری رادیو پخش نشه و این در حقیقت یه ضربه کاری بود، چرا که با عدم پخش ترانه‌های یک خواننده از رادیو بسیاری از مردم اسم اون خواننده رو فراموش می‌کردند. به علاوه هر شعر و ترانه تازه‌ای که تو صفحات گرامافون یا روی نوار ضبط می‌شد، اولین بار از برنامه شما و رادیو به گوش علاقه‌مندان می‌رسید و این خودش تضمینی بود واسه فروش بیشتر صفحه یا نوار. خوشبختانه هایده خیلی زود به اشتباهی که مرتکب شده بود پی برد و 2 هفته بعد هر دو خواهر یعنی مهستی و هایده در برنامه شما و رادیو شرکت کردند و گفتگوی اونها در آغاز برنامه خیلی به دلها نشست. هایده رو از اون پس گاه و بیگاه در راهروهای رادیو می‌دیدم و عجیبی که با هم سلام علیکی هم نداشتیم. او که هرگز خیال نمی‌کرد من در کار تنظیم و اجرای برنامه شما و رادیو دخالتی داشته باشم، معمولاً با شاهرخ نادری مسئول تهیه برنامه تماس می‌گرفت و کارهاشو از طریق اون انجام میداد. وقتی به نیویورک کوچ کردم، یک شب تو خونه دوستی، دکتر میمزه، هایده رو با محمد حیدری و داریوش و چند نفر دیگه دیدم. این دوست من یعنی همین دکتر میمزه، مرد هنردوست و هنرمند پروری بود. تو خونش آرشیوی از ترانه‌های اصیل و قدیمی داشت. از زلی و اقبال سلطان و تاج اصفهانی گرفته تا هایده و مهستی و پوران غیره رو میشد تو اونجا پیدا کرد. از قضا یک روز منم با شنیدن یکی از صفحاتی که در سال 1325 خونده بودم دچار بهت و حیرت شدم. دکتر از روی اون صفحه نواری گرفته بود که حالا من هم یک کپی از اون رو دارم. نظر علی تجویدی در گفتگویی با بخش فارسی BBC درباره این ترانه میگوید: آزاده را هیچ خواننده دیگری نمیتوانست چون هایده با چنین وسعت صدایی بخواند. هایده با خواندن این ترانه و چند ترانه دیگر که من به او دادم توانست تحولی در ترانه‌خوانی و آوازخوانی ایجاد کند و تأثیرات تازه‌ای در موسیقی سنتی به وجود بیاورد. نظر هایده طی مصاحبه‌ای با رادیوی صدای آلمان به اظهار نظر درباره این نخستین اثر خویش می‌پردازد. در بخشی از این مصاحبه آمده است: صدای آلمان: از چه زمانی وارد رادیو شدید و اولین ترانه‌ای که اجرا کردید چه نام داشته و ساخته چه کسی بود؟ هایده: اولین آهنگی که من خواندم ساخته استاد تجویدی بود با شعری از شادروان رهی معیری در برنامه گلها که اسم تصنیفش آزاده بود. صدای آلمان: تا اونجا که ما اطلاع داریم شما ترانه‌های بسیاری خواندید. کدام یک از آنها بیشتر بر روی خودتان اثر گذاشته و حتی برخی اوقات بی اختیار آن را زمزمه می‌کنید؟ هایده: همین ترانه آزاده، چون شادروان رهی معیری خیلی روی این تکیه داشت و خواندن این تصنیف را به هر کسی نمیداد. نمیدونم دلیلش چه بود. صدای آلمان: دلیلش واضح است. صدای خوب و خوش شما. هایده: خواننده‌های خوش صداتری قبلا بودند که مایل بودند این تصنیف را بخوانند، ولی خب خوشبختانه نصیب من شد و من با این تصنیف قدم گذاشتم به کار هنری. شاید هم سببش این باشد که این تصنیف در من اثر بسیاری دارد. دلیل دیگرش را نمیدانم. به هر صورت شنوندگان خودشان قضاوت می‌کنند که این تصنیف آهنگ و تنظیم کردنش واقعاً چیزی است استثنایی و وقتی هم خودم آن را میشنوم دگرگون میشوم. من کارهای گلها را ترجیح میدم به کارهای امروزی. متن ترانه: متن این ترانه که آزاده نام دارد آخرین کار موسیقیایی رهی معیری است که وی در تب بیماری آن را سروده و کمتر از 1 سال پس از آن در آبان ماه سال 1347 درگذشت. ترانه آزاده
با صدای هایده. آهنگ از علی تجویدی با شعر رهی معیری. تجویدی خود در یک گفتگوی رادیویی در شرح ساخت و پرداخت آزاده گفته است که رهی پس از آنکه نیمی از ترانه را ساخته بیمار شده و بر اساس حالاتی که به خاطر آن کسالت در وجودش بوده بقیه را با سوز حال بیشتری تمام کرده است. یارب چو من افتاده ای کو، افتاده آزاده ای کو، تا رفته از جانم برون سودای هستی، آسودم آسوده از غوغای هستی. گلبانگ مستی آفرین همچون رهی سر دادم من، مرغ شب آهنگم ولی در دام غم افتادم من. خندان لب و خونین جگر مانند جام بادم، آزادم من آزادم من. دوستان در اینجا به انتهای این خاطره میرسیم. روح هر دو هنرمند هایده و رهی معیری عزیز شاد. امیدواریم از این خاطره خوشتون اومده باشه و تونسته باشیم کمی شما رو به دنیای بی‌ریاتر ایران قدیم ببریم. تا یک ویدیو و یک خاطره دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.